سمیت ایلا جمیلا همه سرشون بگیرن بالا. رامی پسری داشت که سر همه ما رو همه گریه نه همه گریه رو برده سراتون بالا. شقایق سرتو بگی بالا، سرتو بگی بالا. دشمن نباید عشق ما رو ببینه. یا تو راهیان کربلا بود یا تو کربلا بود ازش راضی. تمام کرونا میرفت تو خونه های مردم سرم میزد، دارو میزد، میگفت درون مردم ندارن، من میرم میزنم. دستگیر بود، چیزی نیست که من بگم. خادم الحسین آرزوی جز شهادت نداشت. به آرزوش رسید، علیش هم برد رو سینه‌اش. شهادت ما رفتیم تشییع، پرچم ایرانو گذاشت، سرشو گرفت بالا. علیرضای من بشنوید اینا رو، اینا الکی نمیرن. علیرضا پرچم ایرانو گذاشت، سرشو گرفت بالا، گفت با غرور را میرم، داریم پدرشونو در میاریم. بعد برای من شهادت رو توضیح داد. به من گفت مامان شهید راه یا شهید میشیم یا میبریم، ولی مامان من این شهیده رو بیشتر دوست دارم. هم 10 سالش بچه من با لب تشنه روزه بود. بچه من انتقام